سلام می کنم به همه شما دوستان عزیزان و همراهان پرژن وارد. جوایز پارسی مژده هستم با سری برنامه های جوایز علوم و با یک مهمان عزیز برنامه جناب آقای محمد حسین حسن شاهی. ایشون محقق رشته های علوم پزشکی هستند از دانشگاه ادلین استرالیا. آقای حسن شاهی خیلی ممنون از اینکه دعوت ما رو پذیرفتید. خوش آمدید به برنامه خودتون. سلام عرض میکنم خدمت شما، خواهش میکنم، افتخاریه، ممنون که این تایم و وقت رو به من دادید. در خدمتتون هستم. خیلی ممنون. شروع میکنیم از این که شما بگید کجا به دنیا اومدید، تو کدوم محل بزرگ شدید، کدوم مدرسه رفتید، از بچگیتون یکم برای ما بگید. خورده چیز شد. من متولد شیراز، چون گفتین از بچگی بگید یه خورده باید من الان 38 سالمه، باید برگردم به خیلی سال قبل. من متولد شیرازم و بزرگ شده یه شیرازم و توی محله مختلف در واقع من بزرگ شدم. یه محله خاصی نبود، ولی میتونم بگم که خاطرات من بیشتر مربوط به محله خیلی قدیمی بافت تاریخی شیراز که در واقع اونجا بهش میگفتیم فلک مصدق، در واقع اونجا بود، پایین شهر بود، ولی مادر بزرگم اونجا بود و ما چون اونجا خیلی آمده رفت داشتیم و اینها و پدرم هم کارمند بود و شهرهای مختلفی میرفت برای در واقع میرفت برای کارش، ما پیش مادر بزرگم زیاد بودیم. در واقع تو محله مصدق شیراز من بیشتر خاطراتم اونجا شکل گرفته، ولی محله‌های زیادی رو در شیراز ما هی دو سال سه سال عوض میکردیم و اینجوری بود دیگه، یعنی یه محله خاصی نه. توی محله شیراز توی شهر شعر و شاعری بزرگ شدیم، ولی سر از پزشکی در آوردیم یکم، ولی اصلا هیچ آره خودم هیچ استعدادی در شعر و شاعری اینا اصلا ندارم، خیلی دوست دارم ولی اصلا هیچ آره هیچ استعدادی در شعر و شاعری متاسفانه. در دوران مدرسه‌تون، حتی دوران مثلا ابتدایی که رفتین یا دوران راهنمایی در دبیرستان، بگید که کلا با چه رشته‌ای بیشتر هماهنگ بودین، چه کسانی در کنارتون مشاورتون بودن، درستون چجوری بود، کلا از چه مرحله‌ای رسیدید به این که چون الان در رشته پزشکی محقق هستین، خواهم ببینیم این از کجا ریشه گرفته. در واقع من زندگیم دو تا بخش داره، یک بخشی که خیلی یک بچه بودم درس نخون و خیلی شیطون و همه دست من آسی، و یک بخشی که در واقع اون دوران متحول شدن و اینها رو در واقع ما سپری کردیم. من دوران دبستان یا دبیرستان جز شاگردهای متوسط بودم، دبستانم خیلی خوب بودم، ولی به واسطه من اون سری با مادرم صحبت میکردم، در رابطه با همین موضوع صحبت میکردم که به خاطر همین که پدرم کارشناس بانک بودن، بانک کشاورزی، مجبور بودن شهرهای مختلفی و جای مختلفی به خاطر مشغله کاریشون عوض بشه، همین باعث میشد که ما در واقع یک سر تحصیلی درستی رو طی نکنیم، اون در واقع محیط، دوستان، هم معلمان عوض می‌شدن و ما در واقع یک سری ضربه هایی رو که من الان بهشون رسیدم در واقع ما اینها رو می‌خوردیم و متوجه نبودیم. بهترین مثالش این بود که من پنجم ابتدایی پدرم منتقل شدن شهر بوشه و من پنجم ابتدایی بسیار بسیار شاگرد بسیار عالی بودم به واسطه معلم خیلی خیلی عالی که در چهارم ابتدایی و بعدش پنجم ابتدایی داشتم، بسیار عالی بودم و چون خیلی تشویق می شدم و خیلی کارها رو خوب انجام می دم. بعد پدرم منتقل شدن بوشه و اگرم اطلاع داشته باشین بچه های گرم سیری درساشون جلوتره، چون قرار زودتر مدارسشون تموم بشه و اینها، و اونها جلوتر از ما بودن و من رفتم اونجا دیدم اونها چندین درس جلوترن و در واقع دوران افولی من اونجا شروع شد که نتونستم به بچه ها برسم و اینها، و دیگه دوباره بعد از بوشهر دوباره ما منتقل شدیم شیراز و دوباره دبیرستان عوض شد و دوباره یه دبیرستانی رفتم که بعد از یک سال اون دبیرستان منحل شد، شد یک دبیرستان دیگه. در واقع میخوام بگم یعنی خیلی مسیر مستقیم رو طی نکردم، ولی اینجوری جواب سوال شما رو بدم، من در علوم تجربی تحصیل کردم، فقط شاگرد خیلی خوبی هم نبودم، به واسطه همین مسائل اینها رفتم دانشگاه. حالا قبل از دانشگاه من تو دبیرستان با یکی از دوستان آشنا شدم که هنوز باهاشون در ارتباطم و بهترین و صمیمیترین دوست زندگیم هستن، آقای امید محمدی هستن که تهران هستن. ما دبیرستان با همدیگه بودیم و خیلی دوست داشتیم دانشگاه بریم و اونجا از محیط خانواده اینا دور بشیم، خلاصه بریم برای خودمون یه خورده کار بزرگونه انجام بدیم.
وقتی رفتیم و وارد دانشگاه شدیم، من در رشته دامپزشکی قبول شدم دانشگاه آزاد، و همون موقع هم حتی دانشگاه آزاد بسیار بسیار سخت بود قبول شدنش و اینها، ولی ما با هزار بدبختی و پول حالا کتاب بده و یه زمین خونیم تازه تونستم دامپزشکی با دوستم قبول شیم و اینها. اونجا که رفتیم دوتامون از یک قشری بودیم که پدر خانواده مجبور بود بچه ها رو خیلی ساپورت بکنه و اینها، و ما اونجا اینها رو میدیدیم و شهری دانشگاه آزاد بود و این مسائل، حتی خواهرم هم دانشگاه آزاد بود، ایشون هم حتی برادرشون دانشگاه آزادی بودن. گفتیم بابا اینجوری نمیشه، حداقل شروع کنیم یه مقدار به درس خوندن و اینها که بتونیم از طریق معدل بالا گرفتن ما بتونیم یک سری جوایز و یک سری در واقع تخفیفای از دانشگاه بگیریم. دانشگاه آزاد اینجوری بود که اگر رتبه اول میشدی رتبه دوم میشدی یا اینها، در واقع 25% 20% تخفیف در شهری و اینا به شما میداد برای ترمای بعد. ما به واسطه همون اون 20% و 25% و اینکه دیگه بالاخره بابا که حداقل ذره درس بخونیم، اونجا شروع کردیم به درس خوندن مطالعه. و واقعا اونجا من با اینکه شهر فیروزآباد بودم و یک ساعت و نیم بیشتر با شیراز فاصله نداشت اون دانشگاه، میتونستم برگردم 3 ماه 4 ماه بعد نمیگشتم، با دوستم میشستیم میخوندیم و غرق در رویاهای آینده بود. و اونجا شروع کردیم ما در واقع مسیر درس خوندن و تا به این قسمت. حالا من خیلی زیاد صحبت کردم شما. خیلی قشنگ توضیح دادین اینکه اصلا کلا در دوران مدرسه‌تون رشته تجربی خوندین ولی خیلی به درس یا علاقه نداشتین یا اصلا کلا توجه نمی کردین و با دوستتون یه مرحله جدیدی رو اصلا کلا از زندگیتون شروع کردین. کاملا دو تا مرحله بود. بعد اون وقت در طول دبیرستان، حالا قبل از اینکه وارد دانشگاه بشین، چون دانشگاه هم انگیزه اصلیتون واسه درس خوندن کمک به خانواده بود که خیلی اصلا خیلی قشنگه صحبتی که می‌فرمایید. ولی زمانی که توی دبیرستان بودین یا زمانی که دانشگاه رو شروع کردین، خانواده چطور بودن برای شما؟ چجوری تشویق کردن؟ خانواده اصلا چیز شده بودن، واقعا شوکه شده بودن که چی شد که من 2 ترم رتبه اول شدم و 2 ترم رتبه دوم شدم، و اون کسی هم که در واقع من رتبه دوم بودم اون رتبه اول بود، اون هم همخونه ما بود غیر از این دوستم بود. یعنی همگی در واقع نمیدونم خدا جور کرده بود، همه دبیرستان با همدیگه بودیم، همه با همدیگه همخونه شده بودیم و چون از توی دبیرستان بودیم، بچه های قشره حالا تقریبا پایینم بودیم، همه حرف همدیگه رو میفهمیدیم، خیلی خرچکن نبودیم ولی سعی کرده بودیم با درس خوندن یه مقدار بار رو دوش خانواده برداریم، و خانواده متوجه این شده بودن و خیلی تشویق میکردن و تا اونجایی هم که میشد حمایت میکردن. من مادرم برای من غذا میآورد بعد برمیگشت، دوستم مثلا پدرش میوه فروشی داشت میومد این مسیر رو صندوق میوه میآورد، مثلا میگفت شما دارین در حال درس خوندن هستین و اینها، مثلا حالا شما نیاز به تحقق این سری شیطنت های هم داشتیم، حتما درس خوندن صرف نبوده ولی بیسش این بود، یعنی بخونیم برای موفقیت. من 2 ترم رتبه اول شدم، 2 ترم رتبه دوم شدم، تونستم تخفیف بگیرم و همین آفرین باری که الله گفتن بقیه باعث شد که مثلا اینجوری خودم ریوارد کنم، نه مثلا چقدر خوبه مثلا بقیه تشویق میکنن و اینا، چرا که نه، چرا ادامه ندم این مسیر رو. خب آقای حسنشاهی گفتید که مادر کمک میکردن، پدر دوستتون کمک میکردن، بله. کمک بود برای شما که درس رو بخونید، شاگرد اول باشید، شاگرد دوم باشید و علاقمند شدید، دامپزشکی میخونید. بله. بقیه مسیر رو برامون بگید. دامپزشکی رو در واقع 2 سال کاردانی تموم کردم، خیلی خوشحال بودم که با معدل خوب و اینها قبول شده بودم، تا حالا چخی معدل خوب و اینها رو نداشتم، تشویقا رو نداشتم. اون باعث شد که ما برای کنکور کارشناسی با من و دوستم خیلی تلاش بکنیم که کارشناسی رو این دفعه دیگه دانشگاه دولتی قبول بشه. این دانشگاه قبول خوندن ما برای دانشگاه دولتی خب در زمان بر بود، چون دانشگاه فیروزآباد نسبت به دانشگاه های دولتی مقدار سطحش پایین تر بود، اون علمی رو که ما در واقع دریافت کرده بودیم خیلی نبود و سعی میکردیم خودمون رو بکشیم و اینها. خیلی هم تایمی رو ما نداشتیم که برای کارشناسی بتونیم خیلی بخونیم، حالا در واقع حالا خونمون هم داشت بازسازی میشده اینها، ولی حالا خلاصه بکنم اینی که ما سر جلسه کنکور رفتیم و امتحان رو دادیم و قبول شدیم کارشناسی دانشگاه زابل، دانشگاه دولتی ولی زابل، یعنی افتادیم تقریبا 30 کیلومتری فکر میکنم مرز ایران و افغانستان پاکستان، ولی به هر حال خوشحال بودم که دانشگاه دولتی هست و در این دفعه دیگه پدر مادرم نمیخوان شهریه بدن و
دانشگاه دولتیه. اتفاقا با همین دوستم هم دوباره قبول شدیم و رفتیم و اونجا هم بسیار مشکلاتی بود، بسیار مسائل خوب اتفاق افتاد، مسائل بد اتفاق افتاد و اونم دو سالی بود که در واقع کارشناسی تموم شد و بعدش دوباره ما میخواستیم ادامه تحصیل رو بدیم، چون در کارشناسی خیلی ما هدفمون کارشناسی نبود، دوست داشتیم ادامه تحصیل بدیم بریم تو مقاطع بالاتر و اون چیزایی که در واقع اهدافمون بود و بهش برسیم. من خودم به شخصه یادم اون زمان اخبار علمی فرهنگی رو که نگاه میکردم که در واقع مجری میومدن و شروع میکردن که دانشمندان و محققین دانشگاه فلان مثلا چیز میکرد، این خیلی به من امید میداد، خیلی اصلا به من یک حس خیلی جالبی میداد و من حتی توی دبیرستانم زیستم خیلی خوب، بقیه درس ها بکنن زیستم خیلی خوب بود، زیست شناسی خیلی خوب بود و من این همین این بود که دوست داشتم سبت زیست شناسی و مسائل پزشکی ریسرچ رو ادامه بدم و اینها. در واقع حالا لیسانس تموم شد و ما میخواستیم کنکور بدیم، متاسفانه به کنکور اون رشته‌ای که من میخواستم در واقع نمیتونستم، اجازه نداشتیم که ما کنکور بدیم و قبول بشیم، چون ما پایه ما دامپزشکی بود و من میخواستم حالا خونشناسی رو ادامه بدم، گفتن که شما نمیتونید، بچه های دیگه میتونن و اینها. ولی خب این باعث شد که من برای هدفم از کشور خارج بشم، یعنی من میگفتم خب اگر اجازه ندارم در اون حیطه ای که دوست دارم درس بخونم با اینکه دانشش شاید داشته باشم کسب کنم، ولی اینجا نمیتونم چیز بکنم، خب میتونم جای دیگه برم و به اون چیزی که میخوام برسم. باعث شد که من سربازیمو برم که بتونم قانونی از کشور خارج بشم. دو سال اون هم دوباره خودش یک سری بالا پایین هایی داشت، خوبی هایی داشت، یک سری اتفاقاتی داشت، ولی چون هدفم این بود من فقط به اون هدف فکر میکردم که تو اون رشته و اون کاری که میخوام برم ادامه تحصیل بدم و سال 2010 از کشور خارج. شما یک شیراز زندگی میکردید ولی به خاطر کار پدرتون بوشهر رفتین، دوباره برگشتین شیراز، بعد رفتین فیروزآباد زندگی کردین برای دوران کاردانیتون، بعد برای دوران کارشناسیتون رفتین زابل، یعنی چندین بار مهاجرت رو تجربه کردید. شاید به هم خیلی راحت تونستید تصمیم بگیرید که خب حالا اصلا از ایران برچم و برم دنبال خونشناسی فرمودید. در دوران تحصیلتون حالا چه کاردانی چه کارشناسی استادی بود یا کسی بود که شما رو علاقمند کنه؟ چون رشته‌ای که شما انتخاب کردین پایش دامپزشکی بوده، حالا اصلا دلیل اینکه همون رو رفتین خیلی جالب بوده، حالا در این مسیر قرار گرفتین، ولی برای ادامه تحصیلتون که خارج شدید از ایران دلتون میخواسته برید خونشناسی، چرا خونشناسی؟ بله، من علاقه به سلول‌های بنیادی خیلی داشتم، یعنی این تصور من که این حالا چون یه سری مطالعات همینجوری داشتم که اینها در خون هستن و این سلول ها تبدیل به سلول های دیگه میشن که باعث میشن مثلا این بافت مثلا ترمیم پیدا بکنه، این مسئله که تو اخبار علمی فرهنگی اینا رو دنبال میکردم، همش این حسم به سمت خونشناسی میرفت که میخواستم خونشناسی رو ادامه بدم و اینها. ولی از اساتید من اینجوری بگم که بیشتر اساتیدی بودن که بیشتر چون بار منفی روی افراد داشتن، این باعث یک جور موتیویشن برای بقیه میشد. شاید منظور من بهتر بخوام بگم اینه که شاید بقیه این انتظار دارن که بله یک استادی بود میگفت مثلا برو یا اینو بخون آفرین موفق بشی، ولی متاسفانه اینجوری نبود. دبیرستان من چون درسم هم خوب نبود، یک سری یه معلم زیست شناسی داشتیم، با اینکه من حالا زیست شناسیم خوب بود اینها، اون اطلاع داشت که درسای دیگه هم ضعیفه و دیگه اواخر در واقع پیش دانشگاهی بودم و اواخر دیگه پیش دانشگاه بود داشتیم برای کنکور آماده می شدیم. بچه ها شروع کردن که ببخشید آقا من مثلا فکر میکنی من کجا قبول میشم، من چه رشته قبول میشم. این شروع کرد گفت مثلا شما مثلا کاردانی فلان چیز قبول میشی، شما درست خوبه احتمالا پزشکی قبول میشی. شروع کرد اینها، من آخر نشسته بودم گفت تو هیچی نمیشی. بعد شروع کرد رفت سراغ بعدی. بچه ها خندیدم، به من خودم هم خندیدم، ولی خب این گفتم یعنی چی دیدی که به من میگه چیزی نمیشه؟ خب حقم داشت، نه درسی رو خونده بودم نه معدل خیلی بالایی داشتم و اونم اینو دیده بود، ولی در واقع اون نمیدونست که با این حرفش مثلا چه اثرات حالا مثبت و منفی تو اون روحیه فرد بود. رفتم حتی الان اینجا گذشت، رفتم زابل، اونجا کارشناسی رو که خوندم یک استاد خیلی خیلی خوبی داشتیم از تهران اومده بود و اسمشون رو حالا نمیگم، اتفاقا اسمشون هم توی ذهن من هست اینا، میگفت که نگاه کن اگه میخوان بخونین برای خودتون بخونین
ادامه تحصیل شما هیچ فایده ای نداره. بعد ما انتظار داشتیم که مثلا بگه نه بخون ادامه بده شما خیلی خوبین و اینها، نه به نظر من هیچ فایده ای نداره. البته حالا شاید اون یه چیزی تو سیستم دیده بود اینها، میخوام بگم یعنی اینها بیشتر تشویق شدیم که من ادامه بدم و دوستم هم ادامه بدیم که نه بابا باید باشه، حتما باید باشه. مثلا موقعی که ما کارشناسی بنده قبول شدم و دوستم، اولین بار بود در دانشگاه فیروزآباد کسی کاردانه و به کارشناسی قبول میشد دولتی. یعنی میخوام بگم این باعث شد من هنوز با اساتید اونجا در ارتباطم، هنوز در ارتباطم و در واقع الان دوستان صمیمی هستیم و اینها. ولی میگم یعنی بعد از این اومدم کارشناسی، گفتم نه اگر ما کاردانه به کارشناسی قبول شدیم حتما بعد از کارشناسی هم میشه اون رشته رو ادامه داد و اینها. من امتحان دادم، نشستم شبانه روز خوندم برای یک رشته دیگه، ولی زبانم خوب نبود. برای کارشناسی ارشد زبان میخواست، زبانم خوب نبود متاسفانه، کنکور رو خیلی بالا نتونستم بزنم. درس تخصصی رو بسیار عالی زدم، رشته میکروب شناسی شرکت کرده بودم، پول شناسی نشده بود ولی میکروب شناسی شرکت کردم که خوشبختانه قبول نشدم و سرنوشت منو به این مسیر سوق داد که در سال 2010 کشور خارج میشم، بیام سمت در واقع اون چیزایی که در ذهنم، اون دریم هایی که داشتم به اون سمت برم. در حقیقت شکست هایی که یا میشه گفت اون عدم تشویقی که شما شدید شد براتون یک نردبان یا یک سکوی پرتابی برای اینکه فکر کنید چرا که نکنید، شاید اینجوری بگید. دقیقا. رشته خونشناسی رو انتخاب کردید، 2010 از ایران خارج شدید، کجا رفتید و چجوری تونستید انتخاب کنید، از چه منابعی استفاده کردید یا چه کسی کمکتون کرد که بتونید اون چیزی که میخواین رو انتخاب بکنید؟ در واقع خونشناسی رو نتونستم بخونم، یعنی رفتم سمت بایومدیکال ساینس، چون وقتی که از کشور خارج شدم دیدم خیلی بهتر شد. خوشبختانه اول من برای زبان خارج شدم، یعنی رفتم انگلستان و اونجا گفتم که من چون زبانم خوب نیست حتما باید زبانم رو تقویت کنم و بعد وارد دانشگاه بشم و همین باعث شد که من یک آیدیای خیلی خوبی در رابطه با ساینس پیدا بکنم. حالا قطعا دیدم اون چیزی که من میخوام صرفا در خونشناسی نیست، خونشناسی یه حیطه جدایی از اون چیزی هست که من میخوام و به اون سمتی که در واقع من نیاز داشتم سوق پیدا کردم. بهترین مشوق من قطعا پدر و مادرم بودن، چون میگم وضع ما خوب بود ولی کشور خارجی، کشور انگلستان، پوند انگلستان، هزینه های 2-3 سال زندگی رو قطعا خانواده من خیلی نمیتونستن حقیقتش بر بیان، ولی باعث شدن که من برم و با هزار سختی و مشقت تونستن برای من پول جور بکنن و بفرستن و منم تا اونجایی که میتونستم سعی میکردم که حالا از این هزینه ها به سمتی استفاده بکنم که به هدفم برسن، در واقع اونها رو به اون چیزی که اون فکر میکنن و من دارم برای اون تلاش میکنم در واقع اونها رو ناامید نکنم یه جورایی. و در واقع پدر و مادرم خیلی تشویقم کردن که ادامه بده، اون چیزی که الان موفق شدی برو اونجا، نیاز مالی رو ما هر جوری که باشه از پسش برمیام، تو نگران نباش، اون چیزی که میخوای و بخون. من یک سال خورده زبان خوندم، نه فقط صرفا زبان، 5-6 ماه زبان خوندم و بعدش در شهر کمبریج بودم، رفتم یه کالج زبان، بعد از 6 ماه رفتم شهر آکسفورد و در شهر آکسفورد دانشگاه وارد دانشگاه آکسفورد بروکس شدم و اونجا هم یه کورسی رو گذروندم که در واقع اونها رو اون در واقع یه دوره پی مستر و اون کورس در واقع ما رو آماده می‌کرد برای رشته حالا فوق لیسانس که مستر دیگری در واقع، و من اونجا رفتم یه کورسی رو گذروندم و بعد از اون میگم یک سال خورده شد که همه این دوتا یادگیری زبانمون باعث شد من دیده بهتری پیدا کنم. و در یک جمع دوستان که نشسته بودیم یک آقای تشریف آوردن که ایشون از لندن اومده بودن شهر آکسفورد دیدن یکی از دوستان پزشک اونجا و منم اونجا بودم، با هم دیگه هم صحبت شدیم، گفت با توجه به بک‌گراند چیزی که داری به نظرم رشته مولکولار مدیسین رو در واقع میتونی انتخاب بکنی، پزشکی مولکولیش هست فارسیش، این دقیقا اون چیزی که فکر میکنم شما دنبالشی. و من با ایشون ارتباط گرفتم و اینها به من بیشتر اون راهنمایی رو کرد و اینها، و من اونجا سعی کردم که برای این رشته از دانشگاه های انگلستان در واقع پذیرش بگیرم که خوشبختانه گرفتم و مسیر زندگی من دوباره از اونجا به یه سمت دیگه سوق پیدا کرد که حالا
خدمتتون بعدش میگم، مسیر ازدواج و اینها. پس اومدید انگلستان ولی خب همه چیز رو خودتون، اینجور که شما دارید میگید، رفتید کلاس زبان، رفتید کالج، پری مستر رفتید خوندید و حالا به واسطه یکی از دوستان، یعنی شاید در بهترین در رایت تایم و رایت پلیس بود. در یک زمان و مکان مشخصی با یک کسی برخورد کردی که راهنمایی که باشد مسیر زندگیتون رو عوض کرد و رفتید انگلستان، رفتید دانشگاه پزشکی مولکولی در دانشگاه یونیورسیتی آف ایست انگلیا در شهر نوریچ. بسیار عالی. خب حالا از قسمت خوشگل قضیهش بگیم. چه اتفاقی؟ خوشگل قضیهش از اینجا شروع میشه که من موقعی که آکسفورد بودم، من پذیرش میخواستم بگیرم از دانشگاه‌های مختلف، چون دیگه زبانمو داشتم، همه اطلاعاتی گرفتم، پذیرش برای من میومد. نگرانی از بابت پذیرش نداشتم. نزدیک به 6 تا 7 تا دانشگاه به من پذیرش داده بودن. یکیش مولکولار مدیسین بود و بقیه رشته‌ها مشابه این بود و می‌دونستم که اینها هم می‌تونم برم اون کارو انجام بدم و اینها. بعد نگرانی از پذیرش نداشتم. یه شب بود خیلی تنها بودم و حوصله‌ام سر رفته بود، توی دانشگاه بودم، گفتم برم یه دانشگاه دیگه هم اقدام بکنم، که در رابطه دیدم یونیورسیتی آف ایست انگلیا، من اون اقدام نکردم، پزشکی مولکولی هم داره. اونو اقدام کردم و نیم ساعتم بیشتر طول نکشید، فکر میکنم نمیدونم یک هفته دو هفته بعدش هم جواب پذیرش من اومد و اینها. و بعدم با خانواده صحبت میکردم و اینها، گفتن خب این دانشگاه به نظر شاید بهتر بیاد چون پزشکی مولکولیه. گفتم من پزشکی مولکولی دیگه دارم از یه شهر دیگه. بعد نگاه کردم دیدم این دانشگاه خب بهتره، این دانشگاهی که جدید من گرفته بودم پذیرش و اینا. در واقع میخوام بگم اینو مسیر زندگیمو در واقع میتونم بگم خدا عوض کرد، یعنی شب حوصله‌ام سر بره و بیام اینو اپلای بکنم و پذیرش بگیرم. و رفتم و در اونجا من در اولین جلسه دانشگاه که حضور پیدا کردم، خانوممو، در واقع خانم فعلیمو، من اونجا ملاقات کردم. خیلی جالب بود چون من دنبال یک فرد ایرانی بودم که باهاش بتونم این رشته رو بگذرونم، دوتایی با همدیگه باشیم و اینها. در واقع من نگاه کردم تو لیست بچه‌هایی که حالا هم رشته هستیم و اینها، دیدم خانم سمیرا خبازی اسمشون هست و گفتم خب قطعا ایرانیه، ایشالله که ازدواج نکرده باشه، برم باهاش دوست بشم و اینها که با همدیگه بتونیم چیز بشیم. بعد دیدم تشریف آوردن و خیلی خانم تقریبا خیلی چیدم بودن، خیلی خانم با جذبه و اینها. گفتم این هیچ جوری من نمیتونم با ایشون دوست بشم که بتونیم با هم دیگه درس بخونیم، چون من همیشه یه پایه داشتم برای درس خوندن و دوستم نتونسته بود بیاد. در واقع از این مسیر میخواستم چیز بکنم و بعد این آشنایی یا این درس خوندن ما در واقع به این مسیر رفت که در واقع ما بعد از یک سال با هم دیگه ازدواج کردیم و با هم زندگی میکنیم، صاحب فرزند شدیم. پس درس خوندن در حقیقت زندگی شما رو از خیلی از لحاظا تغییر داده. بله. حتی این بله. دوست داشتید که درس یک نفری کنارتون باشه که درس بخونه. بله. شما رو جذب همسرت فعلیتون کرد. بله فعلی کرد. بله. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. سلامت باشید. همینجا به خانم سمیرا خبازی هم سلام میکنیم و امیدواریم در هر کجا که هستن با اون رشته‌ای که باید کنار شما هستن موفق باشن. سلامت باشید. خب بعدش چی شد؟ اومدید اینجا و شروع کردید به رشته‌ای که دوست داشتید در مستر دارید میخونید. بله بگید حالا بعدش شد دیگه چه اتفاقی؟ با خانمم که در واقع اونجا با هم دیگه آشنا شده بودیم و اینها، در دیدیم مسیر زندگیمون مشابهه، دوتامون دوست داریم ادامه تحصیل بدیم و در این رشته‌ای که در واقع تلاش کردیم و درس خوندیم تحصیل کردیم ادامه بدیم به کار برسیم و اینها. انگلستان متاسفانه اینجوری بود که برای دوره پی اچ دی اسکولارشیپی که در نظر میگرفت، اون موقع انگلستان جزء اتحادیه اروپا بود، میگفت اگر که من اسکولارشیپی هم که بدم، چون شما غیر از اروپایی هستید، شما باید این پول در واقع گپ برای توشن فی و بقیه چیزا رو بپردازید. و ما هم دیگه نمیخواستیم دوباره در واقع از خانواده دوباره حالا پول بگیریم برای پی اچ دی. و میدیدم هم توی دنیا پی اچ دی تقریبا اسکولارشیپ داره، دانشگاه ها پولو میدن و نیازی نیست که ما بخوام پول از جیب بخوام خرج بکنیم و اینها. تصمیم گرفتیم که به یک کشور انگلیسی زبان بریم که بتونیم اونجا پی اچ دی مون ادامه بدیم. خب یک کشور خوبی باشه توی این زمینه. خانمم علاقه شخصی داشت به کشور استرالیا، میگفت که از لحاظ آب و هوایی خب خیلی بهتر از انگلستان است. نظر شخصیش این بود، منم موافق بودم و تصمیم گرفتیم که برای ادامه تحصیل به کشور استرالیا بیایم و اسکولارشیپ رو اقدام بکنیم.
برگشتیم ایران و شروع کردیم اپلای کردن برای دانشگاه‌های استرالیا. جواب پذیرش خانم من زودتر اومد، ایشون از دانشگاه یونیورسیتی آف کوینزلند در ایالت کوینزلند استرالیا پذیرششون رو گرفتن و در واقع ما هم اونجا رو مجلس خواستگاری هم پس زودتر هم برگزار کردیم. اینها چون خانم هم داشت میرفت گفتیم که تا فرار نکرده من جواب بله بگیرم و در واقع ایشون رفتن کوینزلند استرالیا و من منتظر جواب پذیرشم از دانشگاه استرالیا بودم که منم از دانشگاه یونیورسیتی آف ساوث استرالیا در ایالت دیگری از استرالیا پذیرش گرفتم و اولین پذیرشی که اومد رفتم، یعنی منتظر نشدم که پذیرش دانشگاه های دیگه بیاد چون میخواستم زودتر به سمیرا برسم، نمیخواستم حالا نمیدونستم چی میشه و اینها. ولی خب بعد که من قبول شدم سمیرا خانم تشریف آوردن ایران و ما مجلس عروسیمون رو گرفتیم. عید فطری بود سال 1392 توی مرداد ماه بود و بعد از اون یک هفته بعد از ازدواجمون دوتایی با همدیگه اومدیم استرالیا و با همدیگه اون هانیمونمون هم اینجا داشتیم و بعد از دو روز دیگه شد نخود نخود هر کی رود خانه خود. ایشون کوینزلند موندن و من بخواد برای شروع دوره پی اچ دی اومدم ایالت ساوث استرالیا در شهر ادلید و من اینجا در واقع الان ادلید هستیم. اینجا من کورسمو شروع کردم، در واقع درسمو شروع کردم پی اچ دی. پس الان از هم دوری؟ از هم دور بودیم به مدت 4 سال. بله خب هر دو سه ماه این وقت داشتیم که حالا یا ایشون بیان یا من برم و اینها. این هم قطعا جز سختی های زندگی بود ولی میدونستیم تموم میشه. خب ما سال 2013 شروع کردیم و در سال 2017 در واقع دوتامون تموم کردیم و ایشون باردار بودن و چون زودتر هم تموم کرده بودن دیگه به خاطر که من 6 ماه بعدش درسم تموم میشد ایشون در واقع شهر بریزبن رو در واقع ترک کردن اومدن ادلید که در کنار من باشن و در واقع بتونیم حالا بعدش خانواده رو اینجا داشته باشیم و اینها. و بعد 6 ماه بعد من تموم شدم، بچه‌م به دنیا اومد و خلاصه ما زندگیمون در موقعی که با هم دیگه در واقع زندگیمون شروع کرده 2017. بسیار عالی. در مورد دانشگاه و اینکه رشته‌ای که انتخاب کردید و تمام راه‌های پذیرش و اینهایی که الان شما توضیح دادید، خب بیشترش رو خودتون پیدا کردید، حالا بجز اون کمکی که طبق یک اتفاقی در زندگیتون افتاد، نظرتون راجع به اینکه این اطلاعاتی که شما دارین برای خیلی از عزیزانی که مثل شما علاقه به رشته زیستشناسی دارن، علاقه به سلول‌های بنیادی دارن، عین شما شاید از اولش هم خیلی درسمون نبودن، یک جای یک نقطه‌ای در زندگیشون دلشون میخواد یک کاری بکنن برای دل خودشون، نظرتون راجع به این تبادل این اطلاعات چیه؟ خب خیلی خوبه. من الان با بسیار از بچه‌ها توی ایران در ارتباطم به واسطه حالا این فضای مجازی که وجود داره. من توی اون فضای مجازی به نام لینکدین بسیار فعالم و بچه‌ها هم از ایران بسیار با من در تماس هستن که دوست دارن بیان ادامه تحصیل در این رشته ها بدن و با همدیگه تبادل نظر میکنیم. این چیزی هم نیست که من فقط بهشون بگم چیکار کنن چیکار نکنن، چون من الان نزدیک به 8 سال ایران نبودم، خانواده‌ام هم ندیدم، اطلاعات آنچنانی از شرایط ایژوکیشنال سیستم ایران ندارم، نمیدونم الان بچه ها چی کار میکنم. این تبادل نظر میشه ولی باشون در ارتباط هستم که اگر میخوان بیان ادامه تحصیل بدن چجوری بیان، به چه چیزایی نیاز دارن. در واقع چون خودم ایران بودم اینها رو بهای سنگینی من برای اینها دادم، هم مالی هم عاطفی همه جوره. چون و حتی این فضای مجازی هم اینجوری نه، من حتی موقعی که میگم از ایران رفتم انگلستان با عدید گوشی های بدون چیز بود، یعنی اصلا نمیشد گوگل بکنی تو خیابون اینها که مثلا کجا دارم میرم یا یه چیزی سرچ بکنی، هر کاری میکردی تو خونه پشت لپتاپ انجام میدادی میومدی بیرون و اینها. یعنی خیلی میخوام بگم فضای مجازی اینجوری نه، در دسترس بسیار نبود که بشه چیز. ولی الان هست، با هم دیگه با بچه‌ها در ارتباطیم خیلی، تو اونجایی که بتونم واقعا به بچه‌ها کمک می‌کنم. من یکی از دوستام سال 2017 تونست خوشبختانه بیاد اینجا با خانومش و فرزندش اومدن اینجا و پی اچ دی شون رو شروع کردن. من الان تشریف بردن آمریکا، برادرم تونستن بیان الان سال آخر دوره پی اچ دی شون هست اینجا، تقریبا هم رشته ایم، به اضافه اینکه یکی از دوستان دیگه دوباره
با همین تبادل نظرها و همین کمک های همدیگه پذیرش گرفتن، ولی به خاطر متاسفانه مسئله کرونا مرز استرالیا رو بستن، پشت مرز موندن با اینکه پذیرش داشتن، اسکولارشیپ هم گرفته بودن، ولی بسته شدن مرز باعث شد که نتونن بیان. میخوام بگم یعنی این مثال ها وجود داره که این تبادل نظرها در واقع باعث میشه که بچهایی که بخوان بیان این اطلاعات رو بتونن، حداقل من از زندگی شخصی خودم تجربه شخصی در با کمال میل دوست دارم در اختیار بچه‌ها بگیرم. همونجور که میدونید کاری که پرژن اواردز داره میکنه همین کاریه که الان شما حالا به نوعی با یک سری از عزیزان در ایران که در ارتباط در دایره نتورک شما هستن دارین میکنین. پرژن اواردز این تبادل اطلاعات رو با توجه به دنیای دیجیتالی که الان وجود داره و از طریق وب داره انجام میده که هر کسی اگه رشته شما رو حتی سرچ بکنه با اسم شما روبرو بشه و بتونه بیاد از اطلاعات شما استفاده بکنه، ویدیوی شما رو ببینه یا حتی باهاتون ارتباط بگیره. نظرتون راجع به کاری که پرژن اواردز داره میکنه چی؟ قطعاً یک کار بسیار بسیار عالی هست. من اصلا اولین بار که ایمیل دریافت کردم و اینویتیشنی برای اینترویو بود و من گوگل کردم پرژن اواردز و بعد گفتم خدایا من ساینتیستم، ولی بیشتر مثل این مقوله بیشتر شعر و شاعری اینها اونجور، بعد گفتم که چی شده که الان به سمت ساینس در واقع این کشیده میشه، چون خیلی کم هستن که در واقع این سوسایتی های مختلف یا اون نهادهای مختلف بیان سمت پرسوجی در رابطه با ساینس، چون برنامه‌ای که بیشتر ساخته میشه بیشتر برای مخاطبین هست، مخاطبین هم سعی می‌کنن چیزهایی رو در واقع درست بکنن، تهیه کنن که مخاطبای زیادی رو بتونن جذب بکنن، میرن سمت سینما، هنر و این چیزا که در واقع پرژن آوردم تقریبا این توی قسمت فعال. ولی این من خیلی بیشتر خوشحال کرد که سمت ساینس هم در واقع شما این قسمت رو باز کردید و واقعا جای تقدیر و تشکر داره برای شما و برنامه‌تون و کسانی که دارن تلاش میکنن و ما خوشحال میشیم. من اگر تو صحبتام بتونم یه چیزی رو فقط بگم، این که تشویق شدن شاید باعث میشه که ما ادامه بدیم، یعنی لب کلام من همین فکر میکنم ماجرا این بود که تشویق شدم و حالا به صورت منفیش یا به صورت مثبتش که من ادامه بدم، همین این برنامه ها و اینها در واقع یک جوری تشویق هست که ساینتیست های متفاوت در دنیا باعث میشن که بگن که ما هم در کنار هنرمندان دیگه داریم دیده میشیم. مثلا درست خواننده نیستیم، در آرتیست نیستیم یا اکتر نیستیم، ما الان کسانی هستن که به ساینس هم دارن توجه میکنن، چون ما خودمون رو داریم میکشیم که یه جوری هم دیده بشیم، یعنی بگیم که بابا ساینسی هم وجود داره، ولی چون نه ممکنه پولی توش نباشه و اینها نمیتونیم خیلی اینو بولدش بکنیم، ولی خب برنامه این مثل شما قطعا میتونه برنامه پولی باشه، یه پول ارتباطی خیلی خوب باشه برای بچهای ایران و کسانی دیگه که حتی در کشورهای دیگه هستن که آشنایی پیدا بکنن با این مقوله در این قسمت از ساین، و ما هم تا اونجایی که بتونیم در خدمتتون هستیم، تا اونجایی که بشه حالا بتونیم این ادوایزا و اینها رو به بچه‌ها بدیم. در راستای صحبتی که کردین، Persian Awards 12 تا کاتگوری داره، طبقه بندی داره برای جوایزش. یکی از جوایزش جوایز علومه. شما به عنوان یک محقق، پژوهشگر، ساینتیست که سالهای زیادی در این راه هم تحصیل کردین، هم سختی کشیدین، راه درازی رو پیمودین، نظرتون راجع به لزوم یک چنین جایزه‌ای برای ایرانیان کل دنیا، هر کجا هر ایرانی باشه زیر چتر Persian Awards در جایزه علوم شرکت کنه، نظرتون راجع به این چیه؟ من بازم برمیگردم به همون صحبت، اینو من یک نوع تشویق میبینم، یک نوع تشویقی که اگر یک جایزه‌ای وجود داره جدا از اینکه رقابت حالا ایجاد میشه، این تشویق شدن ما دوست داریم که قدردانی بشیم در هر حیطه کاری که هستیم، به عنوان مجری، به عنوان مادر، به عنوان فرزند، به عنوان محصل، هر چیزی ما دوست داریم که با تشویق ادامه بدیم، یعنی تشویق در واقع میتونه بگیم یک تنظیم کننده خوبی که این مسیر بتونه ادامه پیدا کنه. این جوایزی که حالا در رابطه با ساینس یا چیزای دیگه گذاشتیم، این شوق رو ایجاد میکنه که ما تشویق بشیم، هر کس حالا مثلا این جایزه رو میگیره مطمئن باشین یک اتفاق خوبی براش اتفاق خواهد افتاد که این باعث میشه که بله چقدر خوب مثلا حالا یا صحبت کردم یا دانش من چیز بوده یا چیز بوده و این قدردانی شدم، چرا؟ چون اینو به من دادن یا اینو مثلا به من اعطا کردن، این اون حس و اون فیلینگی که تو احساس میکنی که اپریشیت شدی، اون به نظرم بسیار بسیار بزرگ، بسیار بسیار بزرگ. ممنون از شما. خیلی ممنون آقای حسن شایی. یک سوال دیگه من از شما دارم به عنوان
این که در این جوایز علوم ما یک گروه پرژن آکادمی داریم که هر کس در رشته تخصصی خودش در این آکادمی یک کارگروه هایی تشکیل میدیم که در مورد طبقه بندی جوایز رای گیری این گروه آکادمی صحبت میکنم. حالا در رشته تخصصی شما رشته پزشکی و زیر گروه پزشکی، حالا ساینس در حقیقت میتونیم بگیم، نظرتون راجع به این پرژن آکادمی چیه که اولین و شاید تنها آکادمی بزرگی هستش که زیر چتر پرژن اوارز تشکیل شده و هر کس رشته تخصصی خودش رو داره؟ یعنی اینجور نیستش که مثلا فقط ساینتیست ها باشن یا فقط هنرمند ها باشن یا فقط موسیقیدان ها باشن، از همه اقشاری که در رشته تخصصی در واقع یه آکادمی تشکیل شده که از قشهای متفاوت، از قشهای مختلف در واقع شما جمع کردید و اینها در واقع یک کامیونیتی در واقع تشکیل داد. اینجوری درست فهمیدم؟ بله، در واقع یک آکادمی، هیئت علمی و داوری بزرگ که هر کس تو رشته خودش، شما در رشته خودتون، کسی که شعر میگه در رشته خودش، کسی که هنرمند در رشته خودش، موسیقیه در رشته خود، حتی توی ساینس هم، یعنی توی علوم هم رشته های بسیار متفاوتی وجود داره، رشته های فنی وجود داره، رشته های پزشکی وجود داره، هر کس تو رشته خودش یک پرژن آکادمی، یک هیئت علمی بزرگ در ایرانیان سراسر دنیا. نظر شما چیه راجع به این؟ قطعاً نظر من نظر مساعدی و نظر بسیار تشویق کننده. ما همیشه اینجا هستیم، میبینیم که اون در واقع یک سوسایتی وجود نداره که ایرانی ها رو به هم دیگه گره بده. من در کشور انگلستان بودم و الان در استرالیا زندگی میکنم. دوستان بسیاری در آمریکا و کانادا، سوئد، دانمارک، اینها دارن. صحبتامون همیشه نقل این هست که ما یک سوسایتی و یک چیزی نداریم که بتونیم ایرانی‌ها رو دور هم دیگه جمع بکنیم. اون فقط حالا مقوله حال اجتماعی شد. چه بهتر که توی مسئله آکادمیک بشه این اتفاق بیفته که هر کس توی رشته خودش و هنر و حال فنی که داره بتونه یک آکادمی تشکیل بشه و اینها. واقعا واقعا میتونم بگم یک محیط، فکر میکنم برای اولین بار هستم تو چیزی اگر اشتباه نکنم، چون من تو این چیزی سرچ میکنم، ولی این همچین میدیومی وجود نداره. خیلی عالیه، یعنی اگر که این راه ادامه پیدا بکنه قطعا شما هم در این مسیر بالا پایینای خواهید داشت، یک سری یک زمانهای مطمئنا سرد خواهید شد، افرادی متاسفانه یا خوشبختانه یک سری فیدبک هایی به شما بدن اینها و باعث بشه که ادامه نده. ولی در واقع اگر که به اون هدفتون فکر بکنید و هدف و چیزایی که در واقع ما به این آکادمی نیاز داریم که به مردم دنیا، به خودمون، خودمون رو نشون بدیم، قابلیت هامون رو نشون بدیم، تشویق بشیم، احساس بکنیم که با هم هستیم، احساس تنها. من هنوز اینجا بعد از چیز هنوز احساس تنها بودن میکنم. خانم هم احساس تنها بود. بسیار زیادیم ایرانی هایی که اینجا هستیم، اصلا تعدادمون کمی، ولی در واقع خیلی با هم نیستیم. توی آکادمیک اگر که ما با هم دیگه باشیم، همه با هم دیگه، همچین سوسایتی یک میدیوم وجود داشته باشه، قطعا ما میتونیم که این کارهای بزرگ، خیلی کارهای بزرگ میتونیم. ممنون از شما که همچین چیزایی رو ترتیب میدید. خواهش بکنم. خیلی ممنون از شما. ما اینجا همین نوید رو به شما و همه عزیزانی که برنامه رو نگاه میکنن میدیم که Persian Awards یک چتر بزرگی برای همه ایرانیان در هر کجای دنیا که هستن با هر رشته تخصصی، هیچ فرقی نمیکنه، برای همه است. و این حالا من همیشه کلمه‌شو میگم، فرصت برابر، equal opportunity، برای هیچ برتری طلبی نداره، هیچ گونه کسی بر کسی برتری نداره. و کلن اینجا هستیم همونجور که شما گفتین، ایرانیان در سراسر دنیا پخش شدن و جایی نبودی که کنار همدیگه، دست به دست همدیگه، شونه به شونه همدیگه در کنار هم، حالا چه تو بیزنس باشه، چه توی آکادمی باشه، چه توی هنر باشه، چه توی هر چیزی که بشه این کامیونیتی رو، مثل کامیونیتی هایی در سراسر دنیا وجود دارن، در کنار هم قرار داد. ما این نقیق رو به همونیم که بخلط یک کشور مجازی ما بتونیم اینها رو داشته باشیم. بسیار عالی، یعنی خیلی خیلی ایده خیلی خوبیه، یعنی آفرین به اون کسی که با این ایده اصلا اومد، یعنی این ایده رو مطرح کرد و شما دارین اینو بس و گسترشش میدین. خیلی عالیه. خیلی ممنون از شما و از اینکه شما اطلاعاتتون رو در اختیار عزیزانی که دارن این برنامه رو نگاه میکنن. من همینجا از همه شما عزیزانی که این رشته رو دوست دارید و به نوعی سوالی دارید، میخوام که برای ما بفرستید. ما از آقای
حسن شاهی میخوایم که این رو برای ما حتما جوابها رو پاسخگو باشن. اگر صحبت دیگه شما دارید برای عزیزانی که صدای شما رو میشنون، پدرتون، مادرتون، خانوادتون، دوستانتون یا عزیزانی که میخوان مثل شما در راه شما قدم بذارن. سلامت باشین. حرف من خیلی کلی هست، یعنی چه به پدر مادرم، اول که واقعا ازشون تشکر میگم که در واقع منو در این راه قرار دادن، یعنی منو تشویق کردن که ادامه بدم و در رابطه با اون گیریم هایی که دارم بجنگم و تلاش بکنم و حمایتشون، همیشه حمایت کردن منو، از حمایتشون ممنون و متشکرم. این بحث پدر و مادر و خانواده، ولی افرادی که توی ایران هستن، من میگم من کماکان با بچه‌ها در ایران در ارتباط هستم، میدونم بسیار بسیار بعدی رشته مخصوصا رشته ما چون رشته بسیار پرخرجی هست، بچه‌ها کم لطفی‌های حتما بهشون میشه، پروژه هایی که میخوان بگیرن و کار بکنن در واقع بودجه هایی ندارن و اینها، ولی این باعث نشه که در واقع اون دریمشون، در واقع شاید بتونن هدفی که دارن بخواد فراموش بشه. میتونم اینجوری بگم در واقع اینها باید بشه یک قدرتی که بیشتر به اون چیزی که میخوان برسن، نه اینکه باید بشه یک دیواری جلوشون کشیده بشه بگن خب نشد. و راههایی وجود داره، همین کاری که دارین شما انجام میدی، زحمتشو میکشین، یکی از اون راهها. اگر ما بتونیم کمکی بکنیم، حتما وظیفه ما اینجوری نیست که اگر یک نفر خارج شده، حالا اگر موفقیتی هم کسب کرده این فردی هست، نه اصلا اینجوری نیست، در واقع ما دینی هست که در واقع گردن ما هست که بخوایم به بقیه اینو در واقع هر کمکی که دست ما بربیاد انجام بدیم. من خودم همین الان با بسیار از کسایی که رتبه‌های بالاتری هستن، من انتظار کمک دارم که به من کمک بشه، یعنی اینجوری نیست که ما دیگه به یه جایی رسیدیم و الان دیگه خدا شدیم، نه اصلا اینجوری، ما در یک قسمت از مسیرمون هنوز قرار داریم. ولی خب این آکادمی که شما تشکیل دادین و اینها بسیار عالی هست و بچه‌ها حتما پیگیری کنن. من خودم به شخصه اگر سوالی باشه روی لینک این من، اگر اسم و فامیل من خیلی خاصه، فکر نمی‌کنم توی ایران بیشتر از 2-3 نفر شاید این اسمو داشته باشن، محمد حسین حسن شاهی، سرچ بکنن اگر به این رشته علاقه دارن و اینها، من هر کمکی از دستم برمیاد حتما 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 در خدمتتون هستم، تا اونجایی که بشه در خدمتتون هستم، میخوام کمک. ممنون از حضور شما به اتفاق میهمان عزیز برنامه آقای محمد حسین حسن شاهی. از همه شما همراهان و عزیزان Persian Awards جوایز پارسی خدافظی میکنم. تا دیدار دیگه، لبخند از رو لباتون دور نشه. خدا نگهدار. مژده هستم از Persian Awards جوایز فارسی در ادبیات، موسیقی، هنر، سینما و بیزنس. برای مشاهده ویدیوهای جوایز فارسی چنل یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا شما اولین نفری باشید که برنامه های ما رو میبینید. ما رو در پیج اینستاگرام از این بالا فالو کنید تا همیشه جدیدترین خبرهای Persian Awards اولین نفر برای شما برسه.